همین حالا شروع کن. از همین جایی که هستی شروع کن. با ترس و درد شروع کن. با تردید و دستای لرزون شروع کن. اما شروع کن. شروع کن و متوقف نشو. سلام، من نیوشا هستم، یک بازیگر مهاجر. به کانال من خوش اومدین. دوباره صبح شد، ورزش کردیم، صبحونه خوردیم. یعنی من خوردم، چرا جمع میبندم نمیدونم. دارم میرم ساحل ببک. میخوام پیاده برای اولین بار از این خونمون برم ساحل ببک. داره 30 دقیقه نشون میده از اینجا تا اونجا رو پیاده و من فکر کنم که یه اشتباه بدی کردم. باید برگردم برم لباسم رو عوض کنم. خیلی گرممه. یا اینکه عوض نکنم، همینو پوشیدم با همین برم دیگه. نه پشیمون شدم، با همین میرم. تازه من یه دونه هم از اینا برداشتم واسه خودم. گفتم یه وقت بارون میاد، بارون میاد خیس میشی، برف میاد گلوله میشی. اونو برداشتم، ولی الان خیلی هوا گرمه. من زمستون رو با خودم آوردم. الکی بهم نقش ننه سرما نداده بودن قدیم ندیما. خلاصه من تا حالا از وقتی که اومدیم این خونه ساکن شدیم در واقع تا این ساحله پیاده نرفتم. همیشه با ماشین رفتم، حتی با اتوبوسم نرفتم. بنابراین الان میریم که ادامه ماجرا رو کشف کنیم و من دارم میپزم از گرما. کاش برم عوض کنم. نه برم یه تیشرت بپوشم، چون مسافتم هم طولانیه و قرار راه برم بکنم اینطوری اذیت بشم. من برم خونه تیشرت بپوشم بیام. پشت گیت تیشرتی. گل هدی آفرین. چیه؟ کجا بودی؟ کجا رفته بودی؟ بگو ببینم. بگو کجا بودی؟ خانوم شما برو پی کاره، دنبال من نیا. رفتم لباسم رو عوض کردم و الان تازه شد. هنوز بابا اونقدر گرم نشده. آی گربه هی میاد لای پای من ویراژ میده. بابا میمیری نکن. لباسم عوض کردم، خیلی هوا گرمه. بعد من اگه میخواستم با اون لباسی که پوشیده بودم ادامه بدم مسیرمو، در واقع خیلی اذیت میشدم قاعدتا. خوبه که عوض کردم. یه دونه هم از این بولیزین توریا با خودم برداشتم محض اطمینان، وگرنه اون چیزایی که من پوشیده بودم و برداشته بودم مال پاییز خیلی جدیه. هنوز پاییز خیلی جدی نیومده. خب بله، داشتم میگفتم. پس ما داریم میریم کجا؟ پیاده داریم میریم سمت ساحل ببک. الان خب فصل شنا و اینا نیست. در واقع ما میخوایم بریم فقط تو ساحل بشینیم و برای شما ویدیو بگیرم ببینید که چه شکلیه. منم نیم ساعت راه دارم. پیاده میخوام برم. هوا خوب، عالی، جای شما خالی. هوا این روزا خیلی نامتعادله. یعنی مثلا تو آفتاب که میری از گرما میپزی، بعد تو سایه که میای سردت میشه. اینه که این نامتعادل بودنه باعث میشه که آدم ندونه چی بپوشه. حالا فعلا من با این چیزی که پوشیدم خوبم، دارم سر میکنم. بعدم اینکه پیاده روی میکنم خب گرمم میشه. در هر حال الان هوا اینقدر تمیز و خوبه به نظر من. حالا این تمیز که میگم، خود استانبول هوای تمیزی نداره، ولی به نسبت برای مایی که از تهران که خیلی آلوده است اومدیم اینجا خیلی تمیزه. مردم در تکاپو هن، در حرکت. شهر زنده است و ما هم در حرکتیم به سمت دریا. 22 دقیقه دیگه راه دارم و بعدیش فقط اینه که خیلی
سربالایی و حالا سربالایی وحشتناک هم نه، ولی خب شیب داره دیگه، دارم شیبو میرم بالا. نفسم بان نمیاد، نفسم در نمیاد. یعنی قشنگ شانس آوردم رفتم لباس رو عوض کردم و وگرنه با اون بلیز قبلیه میمردم از گرما. این کوچه ها چقدر خوشگله، دار و درخت، سبز، البته بعضی جاها هم سبز و زرد دیگه، پاییز داره میاد یا اومده. تو ایران اومده، مهر ماه، اینجا هنوز مونده فکر کنم یه چند روزی، یکی دو روزی. خیلی گرمه ولی اینجا رو ببینید. در واقع خیلی جالب بود. من اگه از خونمون نیم ساعت مستقیم بیام میرسم به ساحل ببک، خیلی راحت و عالی. همونطور که میبینید ما الان از بالا به سمت پایین داریم میریم. در واقع الان روی یکی از تپه‌های استانبول هستیم. نمیدونم میدونید یا نه، اما شهر استانبول روی 7 تپه بنا شده و این اتفاق اصلاً تصادفی نیست. چرا؟ چون روم روی 7 تپه بنا شده و امپراتوری بیزانس، همون روم شرقی، میاد استانبول رو هم دقیقا مثل روم درست کنه و اسم استانبول رو در واقع بذاره روم جدید. به این خاطره که استانبول هم مثل روم روی 7 تپه بنا شده. خونه های ویلایی، خونه باغای قدیمیه. حالا من یه عالمه پله رو باید برم پایین و اینجا خیلی خوشگله. ولی اینا کوچه پس کوچه هاییه که من دارم طی میکنم و یه حس عجیبی بهم دست داده، چون اینجا یه بافت تلفیقی داره، هم بومینشینه، هم یه بخشایی ازش به مجتمع و ساختمان‌های بلند تبدیل شده. اما حسی که داره به من القا میکنه هنوز همون حس محله بومیطوره. پله ها رو اومدم پایین، الان وصل شدم یعنی رسیدم به یه خیابون. حالا این خیابونه رو باید برم پایین که برسم به دریا. ولی خیلی خوشگل بود توی این کوچه پس کوچه ها. از اینجا 9 دقیقه دیگه باید برم، 9 دقیقه دیگه برم میرسم. الان من دارم ساحل و دریا و اینا رو این بالا میبینم. یاد کوچه های دربند و درکه افتادم که همینجوری قدیمی و سرسبز و باریکن. یاد تهران افتادم، انگار دارم تو همون کوچه های دربند راه میرم.
نمیدونم دسترسی خونه‌های اینجا چطوریه، ولی اتوبوسی چیزی نمیبینم که از اینجا رد بشه. حالا قاعدتا باید دلموشی چیزی باشه که بتونن تردد کنن، وگرنه اگه اونم نباشه حتما باید ماشین داشته باشی، وگرنه اینجا نمیشه تردد کرد. این قسمت منو یاد درکه میندازه. اون قسمت درکه هست که ماشینا اینجوری میپیچن که برن، یه طرفش میره بالا به سمت رستورانا، یه طرفش میره پایین، این سمت چپ میره، تا جایی که یادمه. دقیقاً این حس درکه بهم دست داد توی این نقطه از استانبول. خب خدمتون عرض کنم که ترددشم متوجه شدم، چون من از کوچه پس کوچه اومدم، برای همین ایستگاه اتوبوس و این چیزا ندیدم. الان که میرسم به خیابون اصلی میبینم که اتوبوس اینجا ایستگاه داره و به لحاظ تردد مردم اینجا مشکلی نمیتونن داشته باشن. اینجا تقریبا مثلا یه چیز تو مایه های کوچه پس کوچه های دربند و درکه اون شکلیه. من خیلی خوشم اومد. جدیدن جاهایی میرم که خیلی خوشم میاد، یعنی دوباره میخوام بیام اینجور جاها رو. تو این خیابونی که الان دارم میرم و خیابون اصلیه، پر از رستوران‌های خوشگل، بارهای خوشگل و هتل‌های قشنگه. کاش به جای شلوارک پوشیده بودم. دارم میپزم. بله، و ما به ببک رسیدیم. این خیابونی که میبینید یه میدون توره و ما باید الان اون خیابون سمت راستیه، یعنی مستقیمه، اونو بریم داخل که بریم به سمت دریا. محله ببک تو بخش اروپایی تنگه بوسفور و در منطقه بشیکتاش استانبول قرار داره که چشمانداز خیلی زیبایی از پل بوسفور در اختیار گردشگرا قرار میده. این محله توسط چند محله دیگه به نامهای اتیلر، رومیلی حصار و آرناواتکوی احاطه شده. ببک در واقع یکی از جاهای دیدنی استانبول برای گشت و گذاره. دسترسی به محله ببک با خودروی شخصی، تاکسی، اتوبوس و مترو امکان پذیره. توصیه من بهتون اینه که از ایستگاه مترو اتیلر یا ایستگاه مترو بوغازایچی با خط M6 به ببک برید، چون همونطور که هممون میدونیم قیمت تاکسی تو استانبول خیلی خیلی بالاست و خدا نکنه که بفهمن خارجی هستی. در اون صورت خیلی خیلی برابر میشه، چون الکی در طول شهر میچرخوننتون تا پول بیشتری ازتون بگیرن. قدمت محله ببک که در زمان فتح استانبول یه روستای خیلی کوچیکی برای ماهیگیرای یونانی بوده، به قرنهای قبل برمیگرده. پادشاه عثمانی به عنوان جایگاهی برای تعطیلات تابستونی خودش از محله ببک استفاده میکرده، چون این منطقه به خاطر اینکه کنار تنگه بوسفور هست همیشه طبیعت زیبا و آب و هوای مطبوع داره. گفتم این کشتی ها رو رد کنم، میرسم به یه ساحلی که مثلا
توش کشتی نباشه یه همچین چیزی، ولی دیدم هرچی میرم تموم نمیشه. بعد دیگه خسته شدم، اینجا نشستم. اینجا کنارش یه عالمه از این صندلیای این مدلی نیمکت گذاشتن که آدما بیان بشینن و از ساحل لذت ببرن. ولی من خیلی دوست داشتم این کشتی ها رو تموم کنم، ولی هرچی میرم این کشتی ها هست. بعد همش هم نوشته کرایلیک، یعنی اینا رو اجاره میدن. اگه در واقع از این کشتی ها اجاره خواستین یادتون باشه که ساحل ببک از این کشتی ها داره که بهتون اجاره بده. من بهش میگم کشتی، حالا نمیدونم اسمش چیه. نه قایق نه کشتی، نمیدونم. باید بهتون بگم که منطقه ببک یکی از گرونترین و شیکترین محله های استانبوله و اینکه چرا اسمشو ببک گذاشتن، یعنی ببک به چه معنیه؟ ببک به معنی بچه است، یعنی خواستن بگن که اینجا زیباست مثل یه بچه، یه همچین چیزی بوده. اینم بهتون بگم که این منطقه رستوران‌های خیلی لوکس داره، کافه‌های خیلی لوکس داره و لازم به ذکره که بگم اینجا خیلی گرونه همه چیز. اگه در واقع اهل زیاد پول خرج کردن بودید از رستوران‌ها و بارهای اینجا استفاده کنید، چون قیمتاش فوق‌العاده گرونه. پاشیم ادامه راه رو بریم ببینیم بقیه مسیر چه خبره. لب ساحل که رسیدم لباسام برام اوکیه، یعنی الان کار خوبی کردم شلوارک نپوشیدم. یعنی مودی که میگن منم یه دقیقه میگن کاش شلوارک پوشیده بودم، یه دقیقه میگم کاش نپوشیده بودم. قشنگ خر تو خر فکر من. اواسط قرن 19 میلادی ببک به یه منطقه تفریحی مناسب برای تمام فصول تبدیل شد و افراد با ملیت‌های مختلف اومدن و اونجا ساکن شدن، اما بیشتر ساکنان این منطقه مسلمون‌ها بودن. سکونت این ملیت‌ها رو تو معماری‌های مختلف و زیبایی بناها کاملاً میتونید ببینید. یکی از دیدنی‌های ببک پارک تورکان سابانجی ببک هست که بهش میگن پارک ببک و بعد از اعلام مشروطه و از سال 1908 میلادی به عنوان یک پارک عمومی شروع به فعالیت کرده. این پارک کنار دریا قرار داره و در میان درختان انبوه 100 ساله محل خیلی خوبی برای آرامشه. این خونه های این مدلی که اونور خیابونه خیلی خوشگلن، یعنی قشنگ از پنجرهشون این ویو بوسفور رو دارن، کلی حال میکنن، خوش به حالشون، خیلی قشنگه. این طرف ظاهرا آدم بیشتر هستش، فکر کنم این کشتی سوار میکنه این توی محدوده میبره میگردونه آدم ها رو، برای همینه که حجم زیادی آدم اینجا دارم میبینم. کشتیه رو پرسیدم که کجا میره، گفتش که میره اون سمت، در واقع سمت آسیایی میره، بعدم میره اسکودار، بعدم دوباره برمیگرده همینجا. من خواستم باش برم، بعد دیدم که نرم بهتره اینور پیاده روی کنم، چون هوا آفتاب زده خیلی گرم شده. یه ذره اینور بریم، تازه کشتی مشتی ها تموم شد، ساحل و یعنی دریا رو آدم داره کامل میبینه. اونجا کشتی ها جلوشو گرفته بودن، نمیشد دریا رو کامل ببینی. یه دیدنی دیگه ببک موزه آشیانه که یکی از موزه‌های ادبی توی استانبوله و در گذشته زادگاه شاعر معروف ترک توفیک فیکرت بوده. این شاعر در سالهای 1906 تا 1915 توی این مکان زندگی کرد.
و این بنا سال 1940 توسط شهرداری استانبول خریداری شد و تبدیل به موزه شد. دانشگاه بوغازایچی که در محله ببک و در سال 1971 میلادی تأسیس شده، یکی از برترین مؤسسه‌های آموزشی ترکیه است. اونم یه منطقه دیدنی دیگه توی ببک هستش. دیگه هممون میدونیم که تنگه بوسفور یکی از مهمترین اتفاقای استانبوله که همه مردم میان و دوست دارن که اونجا رو ببینن. پس پل بوسفور که یکی از مشهورترین جاهای دیدنی استانبوله در این منطقه قرار داره و بخش آسیایی و اروپایی استانبول رو به هم وصل میکنه. طولی برابر 1560 متر و ارتفاعی برابر با 105 متر داره. قلعه روملی حصار یکی از سمبول‌های شهر استانبول و توسط سلطان محمد دوم در فاصله سالهای 1451 و 1452 تنها در عرض 4 ماه ساخته شد. این قلعه و استحکامات نظامی بخشی از برنامه آماده سازی برای محاصره شهر قسطنطنیه بود که تو اون دوره بخشی از قلمرو رومی‌ها به حساب می اومد. شهر قسطنطنیه همون استانبول امروزیه. این قلعه همونطور که می بینید دقیقاً کنار تنگه بوسفور قرار گرفته و هدف از ساخت اون قطع ارتباط نظامی و ممانعت از ارسال کمک‌های تجاری و دریایی از طریق تنگه بوسفور به قسطنطنیه بود. در واقع با بستن تنگه بوسفور موفق شدن که مقاومت رومیان رو در هم بشکنن و موفق به تصرف شهر قسطنطنیه بشن. ترکای عثمانی بعد از این موفقیت بزرگ در سال 1453 این شهر رو به عنوان پایتخت امپراتوریشون برگزیدن و اسم اونو تغییر دادن به استانبول. استانبول یعنی به معنی شهر اسلام. بعد از همه این اتفاقات قلعه روملی حصار دیگه کاربرد چندانی نداشت. به همین دلیل امپراتوری عثمانی اونو به عنوان محل بررسی و نظارت بر امور و مرور تنگه بوسفور و گاهی هم به عنوان زندان استفاده می‌کردند. در اثر زلزله شدیدی که سال 1509 در استانبول رخ داد، این قلعه صدمات شدیدی دید و بخش‌هایی از اون تخریب شد. آفتاب رفت، ابر شده، هوا بهتر شد، ولی احتمال اینکه بارون بیاد خیلی زیاده. به همین خاطر من رو به این سمت میرم، چون اگه به این سمت برم یه 4-5 دقیقه دیگه برم ایستگاه اتوبوسه و از اون ایستگاه اتوبوس میتونم به سمت خونه برم. اینجا بچه‌ها کافه های خیلی خوشگل داره، ببینین. میتونین بیاین توی این کافه ها بشینین و کلی کیف کنید، ولی خب بهتون همونجور که گفتم حواستون باشه دیگه، توی منطقه ببک کلا قیمت ها 2 برابر که بیشتر، خیلی 3-4 برابر دیگه، حواستون باشه. اگر که نمیخواین پول زیادی خرج کنین از کافه ها و رستوران اینجا استفاده نکنید. این پلی که دارید روبرو میبینید همون پل معروف پل بوسفور که یکم پیش توضیحشو دادم بهتون. اینم یه کایت خیلی خوشگله که این آقا داره تو هوا اینو میپرونه و شکل عقابه. به نظرم خیلی جذاب اومد. بعد جالبه بعد ویدیو به من گفت میخوای اینو بدم به تو؟ گفتم نه، من ویدیومو گرفتم، مرسی.
اینجا مشغول پوز گرفتن بودم، از خودم سلفی بگیرم، ویدیوش هم همزمان گرفتم. خب من به جای اینکه اتوبوس پیدا کنم رفتم یه جا نشستم، یه دونه آبجو خوردم. بعد الان فهمیدم که با اتوبوس نرم بهتره، یعنی کلا نظرم عوض شد، چون اتوبوس اصلا معلوم نیست که کی بیاد و کجا بره. بنابراین من میرم به این سمت مترو رو پیدا کنم، با مترو برم خیلی راحت تره. با مترو برمیگردم خونه. اینجا اینو بگم، این همون وسیله نقلیه عجیبیه که یکم بعد بهتون میگم نمیدونستم اسمش چیه. تو گوگل نگاه کردم اسمش هست فونیکول، براتون مینویسم. ببین نه متروه نه اتوبوسه، بالا بره. از این پایین ما رو داره میبره بالا بر بهش بگیم بهتره. اینجا بنی بشری نیست، نمیگن آدم میترسه؟ خب یه نگهبانی چیزی اینجا بذارن دیگه. زیر زمین از مترو پیاده میشی، هیچکی نیست، هیچکی، میگرخه آدم. ترسیده نیوشم. خیلی جالب بود. من از جایی که بودم سوار یه چیزی شدم، نه مترو بود نه چیز دیگه ای بود، مثل یه بالابر بود، اسمش فندکلی یا همچین چیزی بود. بعد سوار اون شدم، یه ایستگاه آورد من رو، یعنی اینجوری سربالایی میرفت، ویدیوشو گرفتم براتون گذاشتم، اینجوری سربالایی میومد. بعد رسید به یه جایی که ایستگاه مترو بود، پیاده شدم، عوضش کردم، مترو سوار شدم و یه ایستگاه دیگه اومدم، رسیدم دم خونم. به همین راحتی، به همین خوشمزگی. در واقع 2 تا ایستگاه بود از اونجا تا خونه ما. یه ایستگاهش با اون بالا بره میومد، یعنی نمیدونم چند ف2 فلان رو سوار شدم. یه ایستگاه اومدم، بعد اینجا یه دونه م6 رو سوار شدم، یه دونه ایستگاه دیگه اومدم، پیاده شدم، رسیدم به خونم. ولی چیزی که بود، من اون بالا بره رو ندیده بودم، یعنی نمیدونستم مثلا چیه، هنوزم اسمشو نمیدونم، فندکلر یه همچین چیزی بود، اینجوری پله داشت. بالا بر رو تصور کنی شکل مترو درستش کنن، اینجوری سربالایی میومد، خیلی باحال بود. بعد تا حالا ندیده بودم، کشفش کردم و خیلی جالبه. الان فهمیدم که دیگه نیازی به انقدر پیاده روی هم نیست. من اگه بخوام برم اونجا از خونمون، این مترو سوار میشم، م6 میرم یه ایستگاه جلوتر پیاده میشم، یه ایستگاه جلوتر سوار از اون فندکلی از اونا میشم، میرم پایین دیگه، یعنی از بالا میبرتمون پایینم که همون جاییه که بودم دیگه. خیلی باحال بود. سبز شد، رد شدیم،
بریم به سمت خونه. مرسی که ویدیومو نگاه کردین. امیدوارم به شما هم خوش گذشته باشه، به من که خیلی خوش گذشت و ممنونم که لایک و کامنت یادتون نمیره. مرسی که زنگوله رو فعال میکنین تا هر ویدیو جدیدی که میذارم براتون بیاد و یادتون نره خیلی دوستتون دارم. بای بای.